سلام دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. توی این ویدیو قصد دارم یک نرم افزار بسیار جالب رو به نام فلوت سیمولیشن معرفی بکنم با این آیکون که شما میتونید این نرم افزار رو از فروشگاه دانلود بکنین. کافیه که اسم این نرم افزار رو در قسمت جستجو بنویسین فلوت سیمولیشن. بعد از اینکه این کلمه رو نوشتین برنامه میاد، برنامه رو دانلود بکنین. آیکونش همینه. بعد از اینکه دانلود کردین باز شود رو بزنین تا اینکه وارد نرم افزار بشین. در اینجا میتونین با کشیدن دستتون حالتهای زیبایی رو ایجاد بکنین که این خیلی میتونه سرگرم کننده باشه. همچنین میتونین روی این دایره بزنین و صورت و شکل این نور رو عوض بکنین. هر کدوم رو که خواستین میتونین بذارین و اگه بخواین این رو هم میتونید برای صفحه قفل و صفحه اصلی گوشیتون بذارین. کافیه برین پایین تنظیمات، گذاشتن برای زمینه رو انتخاب بکنین، تنظیم کاغذ دیواری، صفحه اصلی و قفل رو انتخاب بکنین. الان صفحه اصلی و قفل گوشی همین حالت شده که انتخاب کردیم. امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه. اگر این ویدیو مفید بود ویدیو رو لایک بکنین و کانال رو سابسکرایب بکنین. خدا نگهدار.